در دوره نقشه کاری کمیسیون حزب خالقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکن ملاقات نوبتی رئیس کمیسیون عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مراد شکرزاده با هیئت استادان، آموزگاران و دانشجویان کالج آموزگاری شهر پنجکن برگزار گردید. در ملاقات جانشین دیرکتور کالج آموزگاری خال محمد کوچوف، دکان فاکولته ریاضی و پداگوژیکا طالب جان شخیموف و دانشجویان این بارگاه معرفت شرکت ورزیده برای تشکیل چنین ملاقات و صحبت‌ها عرض سپاس نمودند. رئیس کمیسیون حزب خالقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکن مراد شکرزاده ضمن سخنرانی خویش نخست نقشه کارهای ترغیباتی را در بین اهالی و جامعه‌های مهنتی از جمله چنین شرح داد. کمیته اجرایی حزب خالقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکن تصمیم گرفته است که در ایام تجلیل 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با مقصد در عمل تطبیق نمودن دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس معظم حزب خالقی دموکراتی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به موضوعهای مهم روز از جمله پیشگیری پدیده‌های نامطلوب در جامعه، بلند برداشتن حس ملی و وطن دوستی جوانان، حفظ ارزش‌های ملی و دستاوردهای دوران صاحب استقلالی کشور، تحکیم صلح و وحدت، جلب جوانان به معرفت‌ناکی و علم و دانش اندوزی، سفربرسازی به کارهای آبادانی و سازندگی و فایده‌ناک جمعیتی با جوانان سلسله ملاقات‌ها دایر نماید. استادان و دانشجویان کالج آموزگاری شهر پنجکن در این ملاقات اندیشه و ملاحظات خویش را پیرامون بلند برداشتن نقش جوانان در جامعه، معرفت سیاسی و حقوقی، زیرکی و همزمان آماده بودن جهت حمایه مرز و بوم وطن، پیشگیری از همه گونه ظهورات نامطلوب ارزیابی کردند. دستور و فرمان و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سرمشق کار خود می‌نمایند و من باوری دارم که جوانان ما چون تمام جوانان جمهوری تاجیکستان هم درباره آداب و اخلاق، هم درباره خواندن دانش‌های نو و نو پیدا می‌کنند و در آینده در صف تمام جوانان مملکت استاده سهم خود را میگذارند و برای گلگشکوفایی آبادی وطن عزیزمان سهم خود را میگذارند. ما باید همه جوانان امروز همه مقامات های دولتی ما همه از جمله حزب خالقی دموکراتی جمهوری تاجیکستان همه کوشش ها و همه دستگیری های پیشوای ملت برای ما جوانان است و من گفتنیم که باید ما شکرگزاری و فخر از این دولت و فخر از این ملت داشته باشیم. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جوانان را نیروی با اعتماد کشور می‌حسابند و ما جوانان دوران صاحب استقلالیت خوشبخت از آنیم که در چنین وطن آباد و زیبا و صاحب استقلال زندگی میکنیم و کار فعالیت میکنیم. در خاتمه این ملاقات بار دیگر تاکید گردید که امروز باید جوانان در اطراف سروری کشور اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم تاجیکان رئیس حزب خالقی دموکراتی تاجیکستان محترم امامعلی رحمان متحد گردیده برای رشد و شکوفایی تاجیکستان سهم خویش را گذارند. طبق نقشه ملاقات و صحبت‌های رهبریت کمیسیون حزب خالقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکن در دیگر مؤسسه و کارخانه‌ها ادامه داده خواهد شد.